ناحیه دیوشتیچ. ناحیه دیوشتیچ در ولایت سوغدی جمهوری تاجیکستان جای داشته. این ناحیه یکی از ناحیه‌های کشاورزی در ولایت سوغد به حساب می رود. در این ناحیه زیاده از 35 یادگاری های تاریخی به قید گرفته شدند. موضع چلدختران، قلعه کافر، مسجدهای قدیمی، نیم پیکره و پیکره ها از جمله این یادگاری هایند. یادگاری تاریخی که ما درباره آن نقل می کنیم، آن در دهه مید که جماعت وحدت جای دارد که آن از مرکز ناحیه 50 کیلومتر دور است. این دهه از سطح بحر در بلندی 2200 متر جای داشته. در اینجا 5000 اهالی عمر بسر میبرند. این دهه در مرحله های تاریخی با نام های مونیک و مینک ذکر شده است. نام این دهه در کتاب های قدیمی و تاریخی حدود العالم و صورت الارض آورده شده است. این دهه در اثرهای شرقشناس روس برتالد با نام مینک یاد شده است. در این دهه یادگاری مشهوری است با نام چلدختران. عید پیدایش چلدختران روایت ها گوناگونند. اساسشان به تاخت و تازهای تاریخی راست می آید. از روی یکی از روایت ها در دوره هجوم اجنبیان به این سرزمین گروهی از دختران به این موضع فرار می کنند و دشمن آنها را پیگیری می کند. آنها دیگر جای گریز نمی یابند. از نگاه علمی اگر نظر کنیم، جز حادثه طبیعی چیزی دیگر نیست. مردم این دهه می گویند که طی سالهای آخر در نتیجه باد و باران ها برخی از این هیکل های چلدختران نابود شدند و برخی دیگر باز از زیر خاک پیدا شدند. یادگاری دیگر این دهه قلعه کافر است. این یادگاری تاریخی در درآمدگاه دهه جای دارد. این قلعه از حساب استراتژی بودنش باششگاه شاهان استروشن بوده است. از روی مأخذهای تاریخی این قلعه به عصرهای 4 و یا 9 راست می آید. باستانشناس روس پالیاکوف در سالهای 80 قرن گذشته در این موضع کارهای باستانی گذرانیده است. از روی نوشته مؤلف کتاب صورت الارض، این موضع در عرفه هجوم عرب از طرف عرب ها ولنگار کرده شده است. تا تاخت و تازهای خان قوقند عمر خان در عصر 19 تا این دم در این مکان اهالی زندگی می کرده است. قلعه کافر نام گرفتن این قلعه به دوره عرب ها راست می آید. وقتی که لشکریان قتیبه برای استیلای این قلعه می آیند، اینجا را قلعه کافران می گویند، زیرا آنها دین دیگر داشتند.